سواری دیگری آنجا بود. در آن مکان بود که ادی با مارگریت آشنا شد. در هر زندگی تصویری از عشق واقعی وجود دارد. برای ادی این تصویر در یک شب گرم ماه سپتامبر بعد از یک طوفان تند رخ داد. مسیر اسکله خیس و لغزنده شده بود. دختر پیراهن کتانی زرد رنگ پوشیده و گیره صورتی به موهایش زده بود. آن شب ادی زیاد صحبت نکرد. حس می‌کرد از فرط هیجان زبانش به دندانهایش چسبیده است. آنها با آهنگ گروه موسیقی رقصیدند. ادی برایش لیموناد خرید. دختر گفت قبل از آنکه پدر و مادرش عصبانی شوند باید به خانه برگردد. وقتی دور شد برگشت و برای ادی دست تکان داد. این همان تصویر بود. هرگاه به او فکر می‌کرد تصویری در نظرش مجسم می‌شد که برای او دست تکان می‌دهد و موهای سیاهش روی یک چشمش افتاده و دوباره همان فوران عشق واقعی را احساس می‌کرد. آن شب که به خانه آمد برادر بزرگترش را از خواب بیدار کرد. به او گفت با دختری آشنا شده که قصد دارد با او ازدواج کند. برادرش زیر لب قرولان کنان گفت ادی برو بگی بخواب.